میدونستید که در مصر باستان گربه ها نه تنها حیوانات خانگی بلکه خدایان مورد احترام و پرستش بودند؟ بله، درست شنیدید. گربه ها به قدری مقدس بودند که اگر کسی حتی به اشتباه به یک گربه آسیبی میزد ممکن بود به مجازات مرگ محکوم بشه. امروز قصد داریم به یکی از شگفت‌انگیزترین جنبه‌های فرهنگ مصر باستان بپردازیم: پرستش گربه ها. با من همراه باشید تا سفری هیجان انگیز به دنیای باستانی مصر داشته باشیم و رازهای پرستش این موجودات مرموز و افسانه‌ای رو کشف کنیم. من رامتین هستم و اینجا کانال داستان‌های جهان هست، جایی که از رازهای جهان از باستان تا الان رو میشنوید. اولین قدم برای درک پرستش گربه ها در مصر باستان شناخت تاریخ و فرهنگ غنی این تمدن باستانیه. مصر یکی از بزرگترین تمدن‌های کهن دنیاست که آثارش همچنان باقی مونده. این کشور در کنار رود نیل واقع شده و به خاطر معابد بزرگ، مقبره‌های فراعنه و مذهب پیچیده‌اش معروفه. مذهب در مصر باستان به شدت با زندگی روزمره مردم در هم تنیده شده بود و مصریان خدایان متعددی رو پرستش می‌کردند که هر کدوم نمادی از یک جنبه از زندگی یا طبیعت بودند. یکی از خدایان که جایگاه ویژه‌ای در میون مردم مصر داشت، الهه‌ای به نام باستت بود. باستت خدای گربه ها و نماد زنانگی، باروری، محافظت و شادی بود. اما راز گربه ها فقط به اینجا ختم نمی شد. مصریان باور داشتند که گربه ها در واقع واسطه های بین دنیای انسان ها و خدایان هستند و از خانه ها، خانواده ها و حتی کل سرزمین در برابر نیروهای شیطانی محافظت میکنن. یکی از بزرگترین دلایل پرستش گربه ها جایگاه خاص الهه باستت در میان مصریان بود. باستت در ابتدا به عنوان الهه جنگ و نبرد در شکل یک شیر وحشی تصور میشد. این نماد بیانگر قدرت و شجاعت این الهه بود. با گذشت زمان باستت به شکل گربه آرام و مهربان تصویر شد و نقش او از جنگجو به محافظ خانواده تغییر یافت. شهر بوباستیس که به عنوان مرکز پرستش باستت شناخته میشد، یکی از مهمترین شهرهای مذهبی مصر بود. در این شهر معابد بزرگی به باستت اختصاص داشت که هزاران گربه در اونها نگهداری می شدند. این گربه ها به عنوان نمادهای زنده الهه باستت در نظر گرفته می شدند و مردم از سراسر مصر به این شهر می اومدن تا به این گربه ها احترام بذارن و هدایا تقدیم کنند. در واقع گربه ها به عنوان واسطه هایی بین انسان و الهه در نظر گرفته می شدند. گربه ها نه تنها در مذهب مصر باستان جایگاه ویژه‌ای داشتند، بلکه در زندگی روزمره مردم هم نقش بسیار مهمی ایفا می‌کردند. مصر یک کشور بر پایه کشاورزی بود و بخش بزرگی از اقتصاد اون به محصولات کشاورزی وابسته بود. موش‌ها و دیگر آفات بزرگترین تهدید برای انبارهای غلات بودند. در این میان گربه ها به عنوان شکارچیان طبیعی موشها نقش مهمی در محافظت از ذخایر غذایی ایفا می‌کردند. این مهارت شکارگیری گربه ها باعث شد که اونها به زودی به نمادی از حفاظت و ثروت تبدیل بشن. مصریان معتقد بودند که گربه ها نه تنها از محصولاتشون محافظت میکنن، بلکه از خونه ها و خانواده هاشون هم در برابر نیروهای بدخواه و شیطانی دفاع میکنن.
در مصر باستان پرستش گربه ها به شکل‌ها و شیوه‌های مختلفی انجام می‌شد. یکی از معروف‌ترین رسوم مذهبی تقدیم هدایا به معابد و گربه‌های مقدس بود. این هدایا شامل غذا، جواهرات و حتی مجسمه‌های گران قیمت بودند که مردم با نیت جلب برکت و حمایت اله باستت به معابد تقدیم می‌کردند. در معابد بزرگی مثل معبد باستت در بوباستیس هزاران گربه به عنوان نمادهای زنده این الهه زندگی می‌کردند. مردم برای این گربه ها ارزش زیادی قائل بودند و بهشون به عنوان موجوداتی مقدس نگاه می‌کردند. این گربه ها به اندازه‌ای مورد احترام بودند که اگر یکی از اونها می‌مرد مردم عزادار می‌شدند و به نشانه سوگ موهاشون رو می‌تراشیدن. این گربه‌های مقدس به عنوان واسطه‌هایی بین دنیای انسان و خدایان در نظر گرفته می‌شدند و به همین دلیل ازشون با دقت زیادی مراقبت می‌شد. یکی از جنبه‌های جالب پرستش گربه‌ها در مصر باستان مجازات‌های شدیدی بود که برای آسیب زدن به این موجودات در نظر گرفته می‌شد. مورخ یونانی هرودوت یا هرودوتس که در قرن 5 پیش از میلاد از مصر بازدید کرده بود، می‌نویسه که آسیب زدن به گربه‌ها یک جرم بسیار سنگین بود و حتی در مواردی ممکن بود فردی که به گربه آسیب برسونده به مرگ محکوم بشه. یکی از شگفت‌انگیزترین جنبه‌های پرستش گربه‌ها در مصر باستان رسم مومیایی کردن گربه‌ها بود. مصریان باستان اعتقاد داشتند که مرگ پایان زندگی نیست و زندگی پس از مرگ در انتظار همه موجوداته. این باورشون تنها به انسان‌ها محدود نمی‌شد، بلکه حیوانات به ویژه گربه‌ها هم از این قانون مستثنا نبودند. هنگامی که یک گربه مقدس می‌مرد، اون رو با دقت مومیایی می‌کردند و در مقبره‌های خاصی دفن می‌کردند. این مقبره‌ها به عنوان مکان‌های مقدس در نظر گرفته می‌شدند و مردم با احترام به این مکان‌ها می‌رفتند تا به گربه‌های مومیایی شده ادای احترام کنند. گربه‌های مومیایی شده با لباس‌های مخصوص و جواهرات دفن می‌شدند و این نشون میده که گربه‌ها تا چه حد در زندگی روزمره و مذهب مصری‌ها اهمیت داشتند. در طول سالها باستانشناسان موفق به کشف هزاران مومیای گربه در مقبره‌های باستانی مصر شدند. برخی از این مومیایی‌ها به قدری خوب حفظ شدند که حتی پس از هزاران سال هنوز هم جزئیات زیادی از اونها مشخصه. یکی از داستان‌های جالب اینه که در قرن 19 برخی از مومیایی‌های گربه به عنوان کود کشاورزی به اروپا صادر می‌شدند. این ماجرا نشون میده که حتی بعد از مرگ هم گربه‌ها نقش اساسی در زندگی مردم مصر ایفا می‌کردند. گربه‌ها نه تنها در مذهب و زندگی روزمره مصری‌ها جایگاه ویژه‌ای داشتند، بلکه در هنر و فرهنگ این تمدن هم به شکل‌های مختلفی به تصویر کشیده می‌شدند. در بسیاری از آثار هنری باستانی مصر، مجسمه‌ها، نقاشی‌ها و کتیبه‌های از گربه‌ها دیده میشه که اونها رو در کنار خدایان، فراعنه و خانواده‌های سلطنتی نشون میده. این آثار هنری به خوبی نشون دهنده جایگاه اجتماعی و مذهبی گربه‌ها در این تمدن هست. حتی در بعضی از آثار هنری گربه‌ها به عنوان محافظان مقبره‌های فراعنه و سایر مکان‌های مقدس نقش آفرینی می‌کردند. در برخی از این آثار
گربه ها با جواهرات و تزیینات مجلل به تصویر کشیده شدند که نشون دهنده اهمیت و ارزشیه که مردم مصر برای این حیوانات قائل بودند. برخی از آثار هنری نیز گربه ها رو در کنار اعضای خانواده های سلطنتی نشون میده که بیانگر رابطه نزدیک و نمادین گربه ها با قدرت و مقام های بالا در جامعه مصریه. گربه ها نقش مهمی در اسطوره ها و داستان های دینی مصر هم ایفا کردند. الهه باستت که به شکل یک گربه یا زنی با سر گربه به تصویر کشیده میشد، از مهمترین الهه های مصر باستان بود. اون نماد شادی، موسیقی، باروری و حفاظت به شمار می رفت. علاوه بر باستت، گربه ها در داستان‌های دیگه‌ای هم حضور داشتند. به عنوان مثال، یکی از داستان‌های معروف مصر درباره خورشید و جنگ بین را یا خدای خورشید و آپپ یا خدای آشوب و تاریکیه. در این داستان گربه ها به عنوان مبارزان محافظ در برابر نیروهای شیطانی نقش بازی می‌کنند و همین باعث شده که گربه ها نمادی از حفاظت در برابر تاریکی و هرج و مرج باشند. پرستش گربه ها در مصر باستان یکی از جنبه‌های فرهنگیه که همچنان تأثیر خودش رو بر جوامع معاصر حفظ کرده. امروز هم گربه ها در بسیاری از فرهنگ ها به عنوان موجوداتی مرموز، قدرتمند و حتی مقدس مورد توجه قرار می گیرند. به ویژه در فرهنگ های غربی گربه ها به عنوان نمادهایی از استقلال، هوش و حتی جادو شناخته میشن. به نظرتون چرا مصری ها انقدر به گربه ها اهمیت میدادن؟ خوشحال میشم نظراتتون رو زیر همین ویدیو بنویسید و اگر ویدیو رو دوست داشتید حتما هر دو کانال داستان‌های جهان رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا هر روز با رازها و شگفتی‌های جدید آشنا بشید. همچنین اگر موضوع دیگه‌ای هم هست که دوست دارید بهش بپردازیم حتما توی کامنت ها به ما بگید.